سلام و درود دوستان. این برنامه به مشکلی که ممکن است شما هم به آن دچار شده باشید اختصاص دارد. در این ویدیو ترش کردن یا برگشت اسید معده به دهان، علل اصلی آن و راه‌های طبیعی برای درمان همیشگی آن را میگویم. ترش کردن یا رفلاکس یکی از شایع‌ترین بیماری‌های مزمن معده است که افراد زیادی به آن دچار هستند. به برگشت اسید معده به سمت بالا و حلق، رفلاکس معده یا سوزش سر دل میگن که در اثر مشکلات گوارش، عدم تحرک کافی، خوردن غذاهای سنگین و پرچرب، پرخوری، درست نجویدن غذا، دراز کشیدن پس از خوردن غذا و دلایل دیگر به وجود میاد. شما ممکنه بگید که من چندین بار به رفلاکس معده مبتلا شدم و خوب شدم. بله، خوب شدن خود به خود رفلاکس معده امری است طبیعی، اما اگر این اتفاق در هفته 2 بار یا بیشتر رخ بده و سبب سوزش در سینه بشه، یعنی شما به بیماری رفلاکس معده مبتلا شدید. برگشت اسید معده به مری روند طبیعی گوارش غذا رو مختل میکنه و سبب زخم مزمن مری و حلق میشه. تهوع و درد تیز و برنده در مری از عوارض آن می باشد، مخصوصا شبها که دراز می کشید و می خوابید. همونطور که در شکل می بینید، معده محل ترشح و نگهداری اسیدی بسیار قوی است که وظیفه تجزیه و گوارش غذایی که می خورید را بر عهده داره. درست در بالای معده و جایی که مری به معده وصل میشه، دریچه‌ای از جنس عضله به نام اسفنکتر تحتانی مری یا اسفنکتر کاردیا وجود داره که هنگام خوردن غذا باز میشه و در باقی اوقات بسته است تا از برگشت مواد غذایی و اسید معده به مری و حلق جلوگیری کنه. متاسفانه این دریچه کوچک در افراد زیادی ضعیف و شل میشه و سبب رفلاکس اسید معده میشه. اسید معده و آنزیم‌های گوارش به دهان و حلق برگشت میکنن و باعث حس سوزش در قفسه سینه، مخصوصا در حالت دراز کشیده میشه. اسید معده در حالت درازکش راحت تر به داخل مری وارد میشه و ممکنه در حلق خودتون حس ورم کردن و التهاب رو تجربه کنید و در برگشت شیره معده طعم ترش اونو در دهان خودتون حس کنید که این سبب التهاب در مری و حلق میشه و بلع را با مشکل مواجه میکنه. زخم گلو و تولید خلط و مخاط از پیامدهای بعدی اونه، مخصوصا وقتی که از خواب بیدار میشید و مجبور میشید که با سرفه گلوی خودتون رو صاف کنید. این ممکنه دلیلش رفلاکس معده باشه. تحقیقات نشان داده که رفلاکس در اثر افزایش pH اسید معده ایجاد میشه. pH طبیعی اسید معده باید بین 1 تا 3 باشه که بسیار اسیدیه. به هر حال اگر pH اسید معده 4 و بالاتر باشه، دریچه کاردیا شل میشه و اسید به درون مری برگشت میکنه. اگر رفلاکس درمان نشه، منجر به زخم، آسیب و اسکار بافتی در مری میشه و به شکل سوزش و مشکل در بلع خودشو نشون میده و نهایتاً خطر ابتلا به سرطان گلو و حنجره رو افزایش میده. کاری رو که نباید انجام بدید اینه که از داروهای آنتی اسید استفاده کنید، چون آنتی اسیدها به دلیل افزایش pH و خنثی کردن اسید معده در مدت کوتاهی علائم شما رو خوب میکنن، اما در کل مشکل رو برطرف نمیکنن و این مشکل مزمن و بدتر میشه. قبل از ادامه لازم به ذکر است این ویدیو صرفاً جنبه آموزشی داره و جایگزین اقدامات پزشکی و درمانی محسوب نمی‌گردد. در ادامه 6 ویتامین و مکملی که به طور همیشگی رفلاکس رو درمان میکنه معرفی میکنم و شما با تغییرات ساده و اندک در سبک زندگی خودتون مشکل رو میتونید ریشه‌ای حل کنید. شماره 1: بتاین هیدروکلورید به همراه پپسین. بتاین هیدروکلورید یکی از بهترین مکمل‌ها برای درمان ریشه‌ای برگشت اسید معده است. خوردن 2 تا 4 کپسول 1300 میلی گرمی بتاین هیدروکلورید قبل از هر وعده غذا موجب اصلاح اسیدیته معده شما میشه. این کار به هضم بهتر غذا و بسته ماندن و کارکرد صحیح دریچه کاردیا و بهبود رفلاکس کمک میکنه. این رویه رو 2 تا 3 روز ادامه بدید و در صورت نیاز در هر وعده غذایی 1 کپسول دیگر هم اضافه کنید تا جایی که احساس کنید که بهتر شدید و در کل طی چند هفته اسیدیته معده و کارکرد دستگاه گوارش شما طبیعی میشه. شماره 2: زنجبیل.
رفلاکس اسید معده دردناک و ناراحت کننده است، مخصوصا شب هنگام وقتی که میخواید بخوابید اما درد نمیذاره که بخوابید. برای درمان سریع این مشکل یک برش زنجبیل تازه موقع درد بجوید. زنجبیل سرشار از ترکیبات قدرتمند فنولی است که بافت ملتهب را در مری تسکین داده و درد اونو کم میکنه. زنجبیل هزاران سال است که برای بهبود التهاب دستگاه گوارش، تهوع، رفلاکس اسید و سوء هاضمه استفاده می شده. شما میتونید زنجبیل خشک و آسیاب شده رو در کپسول‌های خالی پر کرده و 1 تا 2 کپسول بعد از غذا میل نمایید تا از برگشت اسید معده پیشگیری کنید. اگر تا اینجا مطالب مفید بوده است، لطفاً ویدیو را لایک، کانال را سابسکرایب و زنگوله را بزنید. شماره 3. پروبیوتیک ها. پروبیوتیک ها باکتری ها و مخمرهای زنده و فعالی هستند که در روده بزرگ زندگی می کنند. خوردن اونا باعث تغییر میکروبیوم دستگاه گوارش در جهت سلامتی بیشتر میشه. این یعنی چی؟ یعنی اینکه یک سری باکتری ها در روده بزرگ شما وجود داره که باکتری مفید روده بهش میگن یا فلور طبیعی روده بهش میگن. این باکتریای مفید روده از رشد و تکثیر باکتری‌های بیماریزا جلوگیری می‌کنند و باعث گوارش بهتر غذا، کمک به سیستم ایمنی و تولید انتقال دهنده‌های عصبی برای مغز مثل استیل کلین میشن. این چیزیه که به آن محور روده مغزی میگن، یا عامیانه ترش اینه که میگن روده مغز دوم شماست. این میکروب ها با تولید استیل کلین به تحریک اعصاب باز و بسته کننده دریچه کاردیا کمک میکنن. یعنی اینکه کمک میکنن در موقع خوردن غذا دریچه باز بشه و موقع نخوردن غذا دریچه بسته بشه. تغییرات در ترکیب میکروب های روده میتونه بر وضعیت روانی مانند اضطراب، افسردگی و همچنین بر بیماری های گوارش تأثیر بذاره. درک بهتر این محور به بهبود درمان‌ها و پیشگیری از بیماری‌های مختلف کمک می‌کنه. اگر باکتری‌های روده‌ای طبیعی و خوبی داشته باشید، سلامت کلی خوبی خواهید داشت و احتمال ابتلا به رفلاکس، سوء هاضمه، زخم معده، گاستریت، سندرم روده تحریک پذیر، سندرم رشد بیش از حد باکتری‌های روده کوچک و بیماری‌های خودایمنی رو کاهش میدید. متاسفانه اکثر مردم باکتری‌های روده‌ای طبیعی کافی و خوبی ندارن، چون اونا به راحتی این باکتریای مفید رو با مصرف آنتیبیوتیک ها، داروها، شیرین کننده های مصنوعی و غذاهای ناسالم از بین میبرن و دچار بیماری های مختلفی از جمله رفلاکس اسید معده میشن. برای رفع این مشکل، یعنی کم بودن باکتری های مفید روده، مصرف غذاهای تخمیری مثل کلم ترش تخمیری یا سائوکرات، دوغ کفیر و خیارشور تخمیری رو طبق روالی منظم شروع بکنید. این خوراکی ها سرشار از پروبیوتیک ها هستند که به سلامت دستگاه گوارش و سلامت کل بدن شما کمک می کنند. شماره 4. سرکه سیب. شناخته شده ترین درمان خانگی طبیعی برای سوء هاضمه، سوزش سر دل و مشکلات گوارشی سرکه سیب است. یک قاشق غذاخوری سرکه سیب را با 1 لیوان آب مخلوط کرده و قبل از غذا بنوشید. این مخلوط حاوی اسید استیک است که pH معده را اصلاح می کند و به هضم بهتر غذا کمک می کند و از رفلاکس جلوگیری می کند. اسید استیک سلول‌های روده بزرگ را حمایت کرده و به جذب ویتامین‌ها و مواد مغذی نیز کمک می‌کند. اکثر مردم می‌دونن سرکه سیب موثرترین درمان خانگی اسید رفلاکس است. به هر حال اگه شما به التهاب حلق و مری دچار هستید، 1 قاشق غذاخوری سرکه سیب قبل از غذا بخورید. شماره 5. زینک ماده معدنی بسیار مهمی است که به بهبود و التیام بافت‌های بدن، مخصوصاً سلول‌های بافت اپیتلیوم یا پوششی کمک می‌کنه. ژاپنی‌ها از زینک دارویی ساختند به نام زینک الکارنوزین که 30 سال است برای درمان زخم معده استفاده میشه و درمان انتخابی برای التهاب، آسیب و زخم در مری معده و روده محسوب میشه. این دارو با بازسازی سد مخاطی و محافظ لوله گوارش به رفع التهاب و زخم‌های آن کمک میکنه و از این طریق به کل دستگاه گوارش کمک میکنه تا خودش رو ترمیم و بازسازی کنه. در کل زینک یا روی از رشد زیاد میکروب‌های مضر در معده مثل هلیکوباکتر جلوگیری میکنه.
شما میتونین مکمل زینک الکارنوزین رو به میزان 70 میلی گرم در روز مصرف کنید. میزان زینک مورد نیاز مردان 11 میلی گرم و زنان 8 میلی گرم در روز میباشد و توصیه میکنم سعی کنید آن را از غذاهایی مثل گوشت قرمز، غذاهای دریایی و تخمه کدو به دست آورید. در ادامه این ویدیو توضیح خواهم داد که با تغییرات ساده‌ای در سبک زندگی خودتون میتونید برگشت اسید معده رو برای همیشه درمان کنید. اما در ادامه با 6 علت اصلی و ریشه‌ای برگشت اسید معده آشنا میشید. شماره 1. کمبود پتاسیم و کلورید از اولین و شایع‌ترین علتهای برگشت اسید معده است، چون پتاسیم و کلراید یا کلورید از مواد معدنی اساسی برای تولید اسید معده در بدن می باشد. شماره 2. سطوح بالای استرس باعث بازماندن دریچه کاردیا میشه. پس شما باید استرس زندگیتون رو کم کنید. شماره 3. یکی دیگه از علتهای ریشه‌ای ایجاد برگشت اسید معده به مری مصرف داروهای آنتی اسیده که اسید معده رو خنثی میکنن و سبب ایجاد و بدتر شدن رفلاکس اسیدی معده میشن. اگر لایه پوششی معده آسیب ببینه و با هلیکوباکتر پیلوری آلوده بشه، بدن خود به خود اسیدیته معده رو کاهش میده، یعنی اسید معده رو رقیق تر میکنه و این باعث ایجاد رفلاکس و برگشت اسید معده به مری میشه. علت 4. مصرف روغن‌های گیاهی و غلات تصفیه شده و شکر لایه پوششی معده رو تحریک کرده و اونو دچار التهاب و زخم میکنه در دراز مدت و این یکی از دلایل ایجاد رفلاکس اسید معده میباشد. علت 5. مصرف داروهای آنتی بیوتیک و مسکن. این داروها به لایه مخاطی محافظ دستگاه گوارش آسیب میزنن و باکتری های مفید روده رو از بین میبرن و هر دو اینها سبب ایجاد رفلاکس اسید معده میشه. بعد از اینکه با علل اصلی برگشت اسید معده آشنا شدید، به این بحث میرسیم که چگونه با تغییرات ساده‌ای در سبک زندگی برگشت اسید معده یا رفلاکس را برای همیشه درمان کنیم. شماره 1. مصرف خودسرانه داروهای آنتی اسید را متوقف کنید و به جای آن بتاین هیدروکلوراید یا سرکه سیب قبل از غذا بخورید. این کار به شکل طبیعی گوارش غذا را بهبود داده و از برگشت اسید معده جلوگیری میکنه و همچنین با اصلاح pH اسید معده جذب بهتر مواد معدنی و ویتامین ها رو سبب میشه. شماره 2. خوردن انواع کلم خام و بر اساس نظمی روزانه آغاز کنید. علاوه بر انواع کلم خام در سالاد، از کلمشور تخمیری یا ساوکرات هم استفاده کنید. کلم سرشار از گلوتامین، کلروفیل و ویتامین C که به التیام انواع التهاب و زخم لایه پوششی دیواره مری معده و روده کمک میکنه. شماره 3. مصرف انواع غلات و روغن‌های گیاهی تصفیه شده رو در رژیم غذایی خود کاهش بدید، مثل نان، بیسکویت، ماکارونی، روغن ذرت، روغن سویا، روغن کانولا که اینها سبب التهاب در سلول‌های لایه پوششی مری، معده و روده ها میشوند. شماره 4. مصرف غذاهای فرآوری شده رو با غذاهای کاملی مثل تخم مرغ، ماهی، گوشت، روغن زیتون و سبزیجات خام و بخارپز جایگزین کنید. و خوراکی‌های سرشار از پتاسیم که تولید اسید معده رو فعال میکنه، مثل موز، آووکادو، سبزیجات برگسبز، سالمون، برگ چغندر، کدو و جوانه سبزیجات رو مصرف کنید. شماره 5. غذاتون رو کامل بجوید و با عجله غذا نخورید. خوب جویدن غذا به هضم آن کمک زیادی میکنه و بعد اینکه صبح اول وقت یک لیوان پر آب معدنی گازدار بنوشید. این کار دستگاه گوارش شما را هیدراته میکنه و به تقویت اسیدیته معده کمک میکنه. مصرف چای و قهوه رو تا موقع رفع کامل رفلاکس قطع کنید. شماره 6. اگه شما در محیطی پر از استرس زندگی میکنید که خواب شبانه شما رو مختل میکنه، باید راهی برای آرامش و کنترل استرس پیدا کنید. پیشنهاد میشه برای آرامش بیشتر حداقل 45 دقیقه در روز در طبیعت پیاده روی کنید و بر اساس روالی منظم از پروبیوتیک ها استفاده کنید تا هم استرستون کاهش پیدا کنه و هم به سلامت کامل دستگاه گوارشتون کمک کنید.
در پایان خواهشمندم نظرات ارزشمند خودتون رو در مورد این ویدیو آموزشی کامنت کنید. خیلی ممنون از اینکه تا آخر ویدیو همراه من بودید. لطفاً برای آگاهی و اطلاع عزیزان و دوستانتون ویدیو رو با اونا به اشتراک بگذارید و با لایک و کامنت از ما حمایت کنید. بدرود.